چه بیمار تموم کرده. خیلی پیرمرد دوست دارم. همه بچه های داره کفشون بریده و پرونده به این مهمی رو دادن دستمون. رئیس میگه من فقط به تو اطمینان دارم برانی، یا من فقط به تو اطمینان دارم برانی رو نمیدونم. میگفت یه میلیارد دو میلیارد پول نیست که، پای چند هزار میلیارد پول وزده. سعی من پرونده رو دادم به تو. خلاصه پرونده این کارخونه پسره خواستگارت اومده دست داداش محسنت. گوش میدی چی میگم؟ من دو ساعته دارم با کی حرف میزنم؟ داشتیم خواهر برادری حرف میزدیم، ول میکنیم یه تو حیات؟ شما برادری تو دیشب ثابت کردی. اون بحثش فرق میکنه. چرا پرونده ها رو با هم قاطی میکنی؟ من اونجوری کردم اینو حساب کار بیاد دستش. نشنیدی گفت پسر بیکاره؟ علافه. من خواستم گربه رو دم هجری بکشم. یه صد مامو تو حرف زدم، میگم بابا رو از خر شیطون بیار پایین، خودت سوار شدی پیاده نمیشی. من سوار شدم؟ آره. من گربه رو کشتم. سوار خر شدم؟ من که حرفی ندارم. من از خدام تو ازدواج کنی بری سر خونه زندگی. ولی تو واقعا میخوای با یه آدم بیکار ازدواج؟ ها؟ ها؟ خب حالا کی تو میری کارخونه ببینی این کارگرای بیچاره چی کار میکنه؟ همین الان ولم کنی میرم. خب برو دیگه، برو ببین کارگرای بیچاره چی کار کنن؟ بیکار میشن نمیشن؟ آره بدبخت. اصلا این پسر گناه داره نکنه واقعا کارشو؟ بابا طفلی گناه داره، همشون گناه دارن. ول کن بابا، ول کن دیگه. من ول کردم، تو دو دستی چسبیدی ول نمیکن. چی آقا سعدی هی منو پیچ میکنه؟ بابا مهمون دارم. من متوجهم، ولی منظورم این که این حق و زحمی ما رو بدیم. من حنجرم پاره شد. من با آخر خودت باشم. حنجرم پاره شد، از صبح دارم میخونم دیگه. حنجره شما پاره شد؟ بله دیگه. یا این ماس پاسک و انداخت رو دوشت کبو زیادش میکنی؟ بدبختی من همینه. من انقدر شب روحشون شاد. روح خودت شاد. خیلی ممنون. میگم انقدر من شبیه میخونم، من فکر خواننده است. با من صدا خودم آقا شما یه چیزی بگو. اونو مثلا اینو ولش کن. من از صبح اومدم اینجا، هر سازی که گفتین شما، من هر سازی که شما گفتین من زدم باد کردم. من دیگه باد کردی دیگه، چی زدی آخه؟ همش فالش روش روی شاد مادر. آخه نگارم بیا. چی شده همه؟ بیا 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 بکن بکن چی بکنم؟ بوی اون خدا بیامرز رو نمیده؟ چرا همه خیلی بوی بابا رو میدی؟ اینجوری بو میکنه، سیر بو کن، مثل که میخوام ازش پول بگیرم. میدونم چقدر دلت برش نمیشده. به شادی خودت، به شادی خودت بو کنم، بو کنم. امه جو به اندازه کافی استفاده کردم. اگه اجازه بدی ما بریم، میخوایم با کازم آقا اینا بریم دنبال جنازه. به بابات میگی جنازه؟ خاک من، سب کن ببینم، سب کن ببینم کجا داری میری. پس پول این منده خدا رو که بده حساب علافن، اینقدر دمیده زده، کی بخواد پول اینا رو بده؟ من که دنبال کالای لاجستیک مجلسم. عمه من باید برم، اصلا پول همرام نیست. منم پول همرام نیست. خب من الان چیکار کنم؟ من الان چیکار کنم؟ بابا بریم دیر میشه. صاحب چی اومد؟ صاحب مجلس دیگه. بسند میگم علال حساب شما که پولی چیزی به این بندگان خدا بدیم، من بعدم با شما حساب میکنم. اصلا مادر قد شما. احسنت، احسنت، خیلی ممنون. از طلا گشتن پشیمان گشته این، مرحمت فرموده ما را مس کنید. چرا من مادر خرج؟ خانم و مادر خرج؟ خانم و مادر خرج؟ بگم یه دفعه بفرمایی نگار مادر خرج دیگه. نگار مادر خرج؟ عمو کازم من مادر خرج؟ پس من مادر خرج. نه شما چرا مادر خرج؟ نه دیگه پس من مادر خرج. پس کی مادر خرج؟ ای بابا تمش کنی دیگه، مادر خرج مادر خرج. فرضی فرضی کس به قیز بکن، ما عزاداری. چشم چشم، خاله برو تو ماشین بشین ببینم. چشم خاله. شما مادر خرج متوجه شدی؟ برو یه پولی به اینا هم بده. شما میای؟ کجا؟ دام پزشکی، پزشکی قانونی. دیگه من برای چی بیام که مادر خرج هستی؟ آه خیلی هم ممنون، دست شما درد نکنه من پیاده میشم. مگه تاکسی ناگهان خانم؟ مگه نمیاد پزشکی قانونی؟
دیگه من کجا بیام؟ دیگه نگارم هست کافیه دیگه. پس واسه چی تا اینجا اومدی عمه؟ من اینکه الان یادم افتاد یه کار واجبی دارم. نگه داریم. بابا ناهیده. ترس نداره که عزیزم جنازه داداشته دیگه. ترسیده. اگه نباشه چی؟ اگه نباشه چی؟ آید خانم برای همین داریم میریم. ببینیم هست یا نیست. ایشالله که نیست. ایشالله که نیست. همینجی. و اگه نباشه من دیوونه بیام زمان سفره مردم رو نگاه کنم. بخواه بسی چی نگاه کنم؟ من بخواه پیادشم. من بخواه پیادشم. باز کنین این طرف بیستامون. آخ چیه دیگه؟ آخ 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 چیه؟ آخ دیدی چی شد فرزی؟ چی شد؟ کازم آقا چی شد؟ نگارم چی شد عمه؟ اصلا من شناسنامه همراه ندارم. من دارم. چیو داری؟ شناسنامه رو دیگه عمه. آخ تو برای چی باید داشته باشی؟ خیلی خب دیگه حل دیگه شناسنامه هم دارم دیگه. حل؟ بله بله حل. ناهید خانم اگر میاید کفه به حل مراد، اگر نمیاید چرا سفسته میکنید؟ آقا بنده خودم برای شما یک تاکسی دربست میگیرم، پولشم خودم میدم، بفرمایید. کاظم آقا اینقدر در چنین روز عزیزی در قید و بند مادیات این دنیا نباش. من؟ نه پس من. آخه چرا اینقدر فرض این سفسته میکنه؟ چرا اینقدر سفسته میکنه؟ کاری نمیکنه ناهی. میخوایم یعنی بگی که من از جنازه داداشم میترسم؟ آقا شما میخوایم منو بردارین ببرین پزشک قانونی دیگه، درسته؟ بله. خب پس بریم دیگه. بفرما برو آقا جون برو باش صحبت میکنم برو. آقا خسته نباشید. خسته نباشید. سلام. خیلی ممنون. من برهانی ام، مأمور بیمه با آقای تمجیدی قرار دارم. شما آقای تمجیدی هستین با آقای برهانی کار دارین ها؟ نه من برهانی ام با تمجیدی کار دارم. با آقای تمجیدی کار دارین؟ بله. بفرمایید در کوچیکه بفرمایید. الان درو باز کنم. بفرمایید. بفرمایید. انبار چرا خالیه؟ آب چون هر چیزی که توش بوده سوخته. انبار قبل آتیش سوزی خالی بود آقا. منو چی فرض کردی؟ اینجا نقطه کور هم داشته؟ من در جریان نیستم ولی باور کنید تو این چند سالی که من تو کارخونه بودم تالی همچین چیزایی ندیده بودم. چه چیزایی؟ همین چیزا دیگه. کدوم چیزا دیگه؟ همین چیزایی که میگید. مگه من حرفی زدم چیزی گفتم؟ یعنی همین چیزایی که میخواید بگید دیگه. بعدم باور کنیم ما تمام مسئله ایمنی اینجا رعایت میکنیم، فقط این ما یه چند تا از این اتفاق افتاده بود. خودت به کی مشکوکی جان؟ با من راحت باش، هرچی بگی بین خودمون میمونه. من متوجه منظورتون نمیشم. کار کیه؟ متوجه نمیشم چون میگی. چیزی هست که بدونی؟ خیر. جمله‌ام تموم نشد. چیزی هست که بدونی من نباید بدونم؟ خیر. چیزی هست که بدونی من باید بدونم؟ چیزی هست که من میدونم تو دلت بخواد بدونی؟ من چیزی هست که اونا بدونن ما باید بدونیم ندونیم؟ من همون قدری میدونم که دیگران میدونن، بیشتر نمیدونم. و اینکه شما چیز میدونین؟ چقدر؟ بله؟ قیمت سکوتت چقدر جمشیدی؟ تمجیدی هستم. اونو دیگه من تشخیص میدم چی صدا کنم تو رو. شما خوبین؟ من خوبم، تو خوبی؟ آقا چرا اصرار داریم مسئله پیچیده کنین؟ چی اینجا به نظرتون مشکوکه؟ بشین، داری خیس میشی. ممنون. دیدی خالیه؟ پوچ. تو مدیر داخلی کارخونه ای. من چجوری باور کنم که از هیچی خبر نداری؟ بله من مدیر داخلی کارخونه هستم، یعنی بودم. بودم یعنی چی؟ یعنی اخراج شدی؟ مدیر داخلی که اخراج بشه دیگه مدیر داخلی نیست، مدیر خارجیه. چه تیز.
با کی مشکل پیدا کردی؟ کی اخراجت کرد؟ آقا من نه با کسی مشکل داشتم نه کسی منو اخراج کرد. مدیر داخلی کارخونه که جزء چهاردیواری چی ازش نمونده باشه مدیر داخلی نیست آقا. بعدم من استعفامو فرستادم با استعفای بنده موافقت نشد. کی موافقت نشد؟ کی مخالفت شد؟ آقای جمشید اولنگی و شما به خاطر همون از اون خلداشیان جنت مکان کینه به دل گرفتی و و این یکی و دیگه خودت بگو آقا. ببینین اولنگی چجوری در به درمون کرد؟ خدا لعنتش کن. من یکی علالش نمی کنم. ایشالله گور به گور میشه. نگو این حرفو بند خدا اولنگی دستش از این دنیا کوتاه دیگه نگی این حرفو. عوضی که تو اولنگی خدا بیامرز حروم کنی یا حلال کنی عواست به کارت بچه. همه سنگینیش رو دوست من ها. شما دوتا چقدر پرید بابا. سمت سبک رو گرفتید اینقدر گرگر میکنید. رحمانی من بیزنه میده لهش میکنم آقا. حسن آها مثلا سلامتی تو سرکارگرمه. آره خب یک کلام بگو اینا کارخونه ورشکسته میشه میمونه ما میریم اینا میمونن اونا میرن ما میمونیم من میمونم با اینا چی جوری بگو دیگه. خیلی خوب سلطان پور درست ببرون اونا رو. نه نه ببین این کاظم آقا که من میشناسم خیالتون راحت باشه کارخونه رو راش میندازه. مطمئنی هستن؟ آره مطمئن. درست بگی درست بگی همه شو این هم که بل کرد حسن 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 تو کجا رفتی؟ چی شد؟ یکی گفت آخ من فکر کنم گفت آی نه گفت آخ شما درست نشنیدی احتمالا صدایی که از کارگره بوده یه کارگر چرا باید بدون دلیل بگه آخ؟ مگه اینکه آلمانی باشه؟ بهتر نیست بریم ببینیم چی شده که گفتن آخ؟ بله بهتره ولی به هر حال تو محیط کارگاهی اینجور صدا طبیعیه. از نظر من هیچ چیزی طبیعی نیست آقا، علل خصوص آخ. حسن دیر به درشی چیکار کردی؟ پای بدبخت قلب شد من جن میگی؟ بدتر از جن فرشته عذاب منه. بیا برو اون بر با بخیر خودم این کارم شوشو آی برستانی اینا برستانی پاتو میگه پاتو خدایی خدایی دشتاک اینا برشکسته شدن ما بیکار شدیم حالا شلو بله کردی نفس همین آقایون لطفا به هیچی دست نزنیم امروز دست نزنیم فردا به نفع به به آقای لواشانی حسن بابا شبت بخیر شبت بخیر بابا اومدی خسته نباشی بابا خیلی ممنونم خوبی؟ ممنون بابا نفسی میکشیم خوش اومدی بابا خوش اومدی چی کار میکنی؟ چی بابا این اینک ها اومدن کار باش باشم کمک میکرد خب بابا بفرما شیرینی برای چیه؟ پرونده جدید گرفتم اه خب اول دهنت شیرین کن خیلی تا بهت بگم چسبا شد بفرما دست درد نکنه بابا سلامتی دست درد نکنه بابا دوشت جلد پرونده آتیش سوزی کارخونه کاشانچی پلاس رو دادم به من همونی که خبرشو دیشب پخش کردم تلویزیون همون که خواستگار هانیه توش کار میکنه خیلی خوب شد به نظرم با یه تیر دوتا نشون میزنم هم تحقیقات ازدواج هانیه رو میکنم هم تحقیقات کارم جلوی این خانواده پسرم سر اون بالاست چی شد؟ این پسندیدی پرونده به سنگیر داده به تو؟ آره آره ده بار به زنگ زده میدونم خیلی ممنونم از شما میدونم گفتم شما یه پرونده سواک بده دست تو پرونده به سنگیری داده به تو؟ اینجوری که شما دارین حمایت میکنی من زیرابزن میخوام چیکار؟ حقیقت تلخه دیگه همه چی شده بچه بازی اون تلفن رو بده به من تلفن رو میخواین چیکار؟ بده من میخواین آبروزی کنی بده من تلفن بابا جون محسن ول کن بابا پسنده الان خوابه این زود میخوابه شده بابا مزخرف داری بگیر میگم این تلفن بده به من میخوام یه زنگ بزنم به این هانیه که داره میاد سر رو از داروخونه یه قرص دل درد برام بگیر یه شربت یه چیزی بگیره چرا مگه چی شده دل درد دوباره نفت گرفت منو تا صبح به خودم بپیچم
هرچی به این دختره میگم بابا اینقدر تو غذات دو خود نریز، گوشی هم همینجوری گرفته راه به راه، هی یه لایه میریزی به این لایه نخود روش کره میریزی، دختره اصلا دیوانه شده. آقا شما منو بشناس، تا فردا ظهر پول تو حسابته. آره من رو اعتبار خودم دارم این حرفو دارم میزنم. آمپیل فایرم آب باری کلام فقط 1000، یه دوست دارم دیگه، یه دونه داداش داشتم میخوام صدای مرسیش همچین تا عرش برسه. آره قبل چی؟ دیگه اونو بهت سفارش دارم دیگه، دوتا بغل دست هم خوشمنظره خوشبی و دلباس. نه اطرافش خالی، من اونجوری دلم میگیره، اونجوری دوست ندارم. یعنی شما این همه راه رفتین جنازه رو ندیدین؟ دوتا دارم عوضش برمیدارم. ای بابا خدا بیامرزه جمشید جان رو، خدمت شما عارضم عمو جان. رفتیم اونجا نگار جان، دخترشون نتونست ببینه، از حال رفت. خواهرش هم که بله ایشون هم از حال رفت، البته ایشون ترسیدن. منم که چی بگم؟ بگم به خانمو اگه شما اجازه بدین مراسم یکم بندازیم عقب‌تر. از کجا معلوم که جنازه خود جمشید خان باشه؟ یعنی چی از کجا معلوم؟ من قبل پیش خرید کردم، تموم شد رفت. یه دونم بغل دستش برای خودم رزرو کردم. چه قبر برای خیابون دونفش زیر درخت باش، اون طرف سر حسن سرویس دستشویی، این بر شیر فلکه یا قشن شلنگ ببند، کف بزن قبر. ببینم شما قبر رو خریدی؟ بله دیگه خریدم دیگه، امودا پولشو که ندادم علایکه دیگه، پولشو دیگه بدم به شما، زحمتشو به کچی کارت داده مرده، یه مادر خرش مثلا شما این دیگه. یه پول اونو میخوایم بدین تا یادم نرفته، میخوای زحمت بکشی کامل بکشی، اینم فیش شام امشبه. آخ جمشید، تو واقعا غذای بچه ها رو نیم پرس میگرفتی. آی جمشید، حالا باشه چشم، اما در مورد قبر من فکر میکنم که شما عجله کردید، جنازه باید شناسایی بشه، باید تایید بشه. من تایید میکنم مردم علاف ما نیستن که، بذار من تایید بکنم دفع بکنیم بده. میگه تو ترشی نمیندازن که، میگه تو دفع بکنم. من تایید میکنم جمشید. آخ خواهدت ببینه جمشید. یعنی شما این جنازه رو دیدین اصلا؟ آی زغاله کبابی دیدن نداره، وای من طاقت نداشتم ببینم جمشید، وای. البته ایشون ترسیده، خودم فهمیدم بابا. میگم خانمو این حلقه و این ساعتش بود، مال خودش بود، به ما نشون داد. نه دیگه تابلو بدی، مال خودش بود جمشید. حالا مهشید خانم شما چرا اینقدر عجله داری عزیز من؟ به قول پدر خدا بیامرزم میگفت چی میگفت؟ چی میگفت؟ که دو روز این ور اون ور فرقی نداره. یعنی دو روز این ور اون ور فرقی نداره؟ پدر شما فرمودند؟ پدر شما واسه خودشون فرمودند، چطور دو روز این ور اون ور فرق نداره؟ مراسم فردا گورکن داره، رستوران داره، ایاب و زعاب داره، اکو داره، آمپلیفایر 1000 داره. پول اینا رو بخواد کی بده؟ پول اینا رو بخواد کی بده؟ من دلیل تعجیل شما رو نمیفهمم نارید خانم. اگر دلیلش اینه که من مادر خرجم، من باید نگران باشم. لعنت بر مادیات، توف بر بود. آخه شما چرا اینقدر مادی از یک آزبان؟ من؟ بله شما. بابا این مادیات همه چرک کف دسته. هزاران هزار این پول فدای یه تار موی کس خورده جمشید من. من میخوام مردم که از اقصا نقاط دنیا دارم میان علاف نشه. بعد میگم خانم. نه.
و شما بگو من بد میگم. فرضی تو بگو بد میگم. تو هیچ وقت بد نمیگی. کاظم خان. بله. به عنوان تنها رویت کرده میت، آیا این انگشتر و ساعت مال جمشید اولنگی من بود؟ خب بگو دیگه، شاممون سرد شد. چشم، با اجازه خانمو و بزرگان فامیل. بله. خب از مبارک، دهنتون شیرین بکنی، یعنی شامتون رو بفرمایی. شامتون بفرمایی. خیلی خوب، برای سلامتی روح، برای شادی روح، شادی روح جنت مکان، جنت مکان، خلداشیان، بهشتی مکان، بهشتی پدری مکان، مهربان، پدری مهربان. بس دیگه، غذامون سرد شد دیگه. من یقرفات هم از صلوات، صلوات اللهم صلوات واله محمد. ای پسرم نکن کیسه بوکس نیست که، نباید این خراب شد. چند دفعه گفتم با شما هم هستم، اینا نباید خراب شد، اینا مهم، اینا تزئینی نیستن که. اینا کجاش مهمه؟ کجاش مهمه؟ اینا برای حفظ تعادل ماشین مهمه. نکن دیگه خانم، بیا تا این بچه ماشین رو داغون تر از این نکرده. ای بابا چهار دفعه خونه رو بررسی کردی، بیا خواهش میکنم. کازم چیز شیر سماور، شیر سماور رو نبستم. خانم عزیزم دقت کن، شیر سماور رو بستم، شیر گاز رو بستم، برق رو قطع کردم، آب رو بستم. فقط بیا من تا شما رو بذارم خونه جمشید، تا برسم کارخونه کارگرا اونجا رو گذاشتن رو سرشون. بابا بیا دیگه. بیا کازم، میخوای نریم؟ نمیدونم یه جوری هم دلم اصلا یه جوری شده. چی نریم؟ دارم میرم کارخونه، به عمون کارخونه رسیدگی کنم. همین بابا منم من سر راه میذاری کلاس. بفرمایید بفرمایید بابا جان. خونه جمشید غربه، کارخونه شرق، دانشگاه شما شمال، خونه ما جنوبه. جنوب شرق، جنوب شرقی، مرکز شهر شلوغه. بابا مگه من چند نفرم؟ کازم آقا کسب قیس کن. ای تو اصلا چی میگی؟ میخوا برم کلاس؟ شوهر خالت مرده ها، یعنی امروز هم دانشگاه نرم؟ دلم خنک شد. بشین کازم. بله. وای ناهید، و ناهید تو چجوری تحملش کنم؟ کسب قیس کن خانم، کسب قیس کن خانم. جان ول کن. نمیتونم. ولش کن دیگه. باشه ول کردم. بستیش؟ کاری ندارم، اومدم میوه تعارف کنم. اصلا در نکنه، من موقع انجام وظیفه چیز نمیخورم. معلوم. موقع انجام وظیفه چیز نمیخورم. موقع چیزی خوردن که میتونم انجام وظیفه کنم. خودم انجام وظیفه میکنم. آقا محسن فاز گرفته. جو گرفته، این گاهنگا که پرونده برجای دوقلوی جهانو گرفتی دستت. نقطه کور. حیف که نمیتونم جزئیات پرونده رو بهتون بگم. خیلی کار دارم. یه کار جدی گرفتی تو دست، فکر کردی چه خبره؟ فکر کردی ما هر روز صبح تا شب میشینیم اینجا باد میزنیم میوه میخوریم؟ نه آقا، ما مثل خودت کار میکنیم. نه الان یه چیزی بهتون بگم، شما قول میدین به کسی نگین؟ نه. نه؟ میدونستم. ولی من میخوام بهتون بگم. گوش میدین؟ ببینید این پرونده آتیش سوزی کارخونه خیلی مشکوکه. مرگ صاحب کارخونه هم خیلی مشکوکه. گوش میدین چی میگم؟ اصلا اون موقع شب تو انبار چی کار میکرده؟ بعد عجیبتر این که میگن تنها بوده، تنها نبوده. فیلم های دوربین های مدار بسته میگه تنها نبوده، یکی باش بوده. گوش میدین چی میگم؟ واقعا گوش میدین؟ این پرونده اونقدر ساده نیست که میگن. من باید بفهمم یارو کی بوده اون شب همراش بوده. این گره کول پرونده است. آقا بحرانیش نکن برهانی. این کارگرها همه وسط بیچاره بدون پول موندن. بابا صاحب کارخونه هم که مرده. بابا سعیده این پرونده رو جمعش کن، بذار همه به پولشون برسن. بنده خدا حق داره دنبال نقطه کور بگرده. پول بیت المال وسطه. هر کی نمیتونه سرشو بندازه بیا تو پول بگیری ببره. میوه تموم شد نه؟ محسن جون، یه جعبه میوه که نبود. یه بشقاب کوچیک بود. این هم نقطه کورت.
سلام آقا مجید عزیز. سلام کازم آقا. الحمدلله من به سر کیفی. دست شما درد نکنه. بونت. این دموشری که معرفی کردی ها چند گیاه؟ دموش 84 گیاه اعلی. همون 80 چند گیاه. 84 گیاه. چند تا گیاه خیلی خوب داره. علیه. از وقتی که دارم میخورم و ببین حافظم فول سر جاشه. الحمدلله. عظیم. کمر دردم هم خوب شده. من همینطوره مجید آقای عزیز. الا ای ها شما اینو هر روز استفاده کن، روزی چند نوبت بخور، هم حافظت خوب میشه، هم که اندهو یک جوان 20 ساله میتونه انجام تا خونه بده. خدا بهت عمر بده. قربونه شما. ان شاءالله که همیشه تن سالم باشه. سلامت باشی. 3 2 1 حرکت. ایشون آقای مرادخانی هستن. آقای سعید مرادخانی. ببخشید عمو سعید. نکش عقب کشیدید. ایشون آقای مرادخانی هستن. خیلی خوب بود. خیلی خوب بود. ایشون آقای مرادخانی هست. خیلی محکم زده. لای ببینم تو دهنش. نوکرت هم آقا اولنگی، سرکارگرت شم الهی. نوکرت هم آقا اولنگی، سرکارگرت شم الهی.